سلام، حالتون چطوره؟ من هادی هستم و خوش اومدید به چهارمین آموزش از سری آموزش های لایتروم موبایل. توی این آموزش ما قصد داریم با هم این افکت خفن رو با هم آموزش ببینیم که اصولا برای عکس های کاربرد داره که تم نارنجی و یا زرد رو دارن. خب بریم سراغ آموزشمون. و خب در اینجا قبل و بعد رو میبینید. برای اینکه این افکت رو برای عکس های دیگه هم اعمال بکنیم، تنظیمات رو از این قسمت کپی میکنیم، وارد عکس بعدیمون میشیم و همین تنظیمات رو روی اون عکس بعدی اعمال میکنیم. و خب در اینجا قبل و بعد رو مشاهده میکنیم. اگر از این سبا آموزش ها خوشتون میاد خیلی خوشحال میشم که چنلمو سابسکرایب کنید و اون زنگولش رو فعال کنید تا آموزش های بعدی رو از دست ندین. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.